این ویدیو رو ببین و یک بار برای همیشه مشکل سایز کاور پست، استوری، ریلز یا هر چیزی که توی اینستاگرام میخوای بذاری رو برای همیشه برطرف کن. پس بزن بریم. وقتی در مورد نسبت ابعاد تصویر صحبت میکنیم دقیقاً منظور همچین چیزی هستش. نسبت 4:3 که توی کلاسیک تیوی ها بودش برای پست های اینستاگرام و برای ریلز ها و استوری ها ما از 9:16 استفاده میکنیم، یا اینکه بخوایم به صورت افقی عکس هامون رو بذاریم از ابعاد 16:9 و 16:10 استفاده میکنیم و برای مانیتورهای اولترا واید اسکرین هم که 21:9 هستش. خب من الان اگر بخوام این عکسم رو به عنوان کاور استفاده بکنم، حتما ابعاد تصویرتون روی 1920 در 1080 باشه. اوکی رو میزنم و میبینم که ابعاد تصویر من درسته. برای طراحی کاور به اون محدودی که میخواید توی پست هاتون کاورتون مشخص باشه، حتما باید مرکز تصویر شما باشه. پس من یک شیپ رو انتخاب میکنم، دوباره کلیک میکنم و عدد 1080 در 1080 رو بهش میدم و اوکی رو میزنم. وقتی که من بیام این رو دقیقاً در مرکز قرار بدم، اگر خطکش شما در بالا فعال است که هیچ، اگر نیست با کنترل آر اون رو فعال بکنید، کلیک چپ بکنید و بکشید به سمت پایین تا یک گایدلاین رو برای شما داشته باشه و یه دونه دیگه هم دقیقاً همین کار رو انجام میدید و این محدوده میشه محدوده سایز کاور شما برای ریلز ها یا استوری شما باشه. حالا این قسمت میشه مرکز تصویر من. وقتی که کسی توی پیج شما میاد این قسمت رو میبینه. حالا فرض کنید کلی عکس دارید و نمیخواید برای هر کدومش اینجوری بشینید طراحی بکنید، بلکه از یک قالب آماده استفاده بکنید. برای این کار از منو فایل نیو رو بزنید، نسبت ابعاد تصویرتون رو 1080 در 1920 با رزولوشن 300 وارد بکنید. خب یک صفحه جدید برای من ایجاد شد. کاری که انجام میدم مثل کار قبلی که میرم یک شیپ رو میارم، دوباره میزنم و 1080 رو بهش میدم و اینجا هم 1080 اوکی رو میزنم، میارم در مرکز تصویر قرار میدم، گایدلاین ها رو مشخص میکنم. حالا میرم روی لایه شیپ هم راست کلیک میکنم و کانورت تو اسمارت آبجکت رو میزنم و میرم روی این قسمت که اسمارت آبجکت تاملین هستش، دوباره کلیک میکنم. عکسی که مد نظرم هست رو وارد میکنم توی این قسمت و توی این محدوده اون رو قرار میدم. اوکی رو میزنم و کنترل اس رو میزنم. حالا از این میام بیرون و میبینم که عکس من روی اون لایه شیپ من قرار گرفته. اگر بخواید دوباره این رو تغییر بدید، کافیه که دوباره روی همون لایه اسمارت آبجکتتون بزنید، این عکس رو مثلا حذف بکنید و یک نوشته رو وارد بکنید و کنترل اس رو میزنم. ببینید به صورت اتوماتیک شما هر تغییراتی که روی شیپتون اعمال بکنید اینجا هم اعمال میشه. برای پست هم همین کار رو میتونید انجام بدید، دقیقاً وسط کادر شما باشه و به این صورت دیگه هیچ مشکلی در طراحی کاورهاتون برای ریلز یا پستاتون نخواهید داشت. لایک کنید، سابسکرایب کنید و این پیج رو به دوستاتون معرفی کنید. خیلی ممنونم.